من تا حالا ایرانی ندیده بودم. دختر روس از نظر من از ایرانی بهتره. اسلام، حجاب، خانواده اونجا خیلی‌ها میخوان به خاطر ازدواج بیان. به نظرت میتونی اینجا کار پیدا کنی؟ چرا اکثر ایرانی‌ها باشون قرار می‌ذاری دیر میان سر کار؟ پنچر شده بود. نه، میبرنت اطلاعات، میبرنت مثلا اینقدر مست شدی. منفی 36 درجه و اینجا 38 درجه هم 40 درجه تجربه کردم. متأهلی یا دوست دختر داری؟ نمیخوام سیاسیش کنم تو رو. سیاسی نیست، واقعیت رو میگیم دیگه. چطوری آشنا شدی با دوست دختر؟ دوستان سلام، دارم تو این آب و هوای سرد میرم با یه ایرانی قرار دارم. واسه اولین بار یه آقای ایرانی به من مسیج داد که من تو این شهرم، توی سیبری تو شهر نووسیبیرسک، شما رو میشناسم، میخوام شما رو ببینم، بیاین همدیگه رو ببینیم و آشنا شیم. منم گفتم باشه، باش قرار دارم، الان دارم میرم ببینمش. بریم و معرفیش کنم به شما، ببینیم این آقا اصلا کیه، چطوری اومدی اینجا چیکار میکنه. جالبه. خب دوستان، من رسیدم سر قرار. با این بنده خدا جلوی پاساژ قرار گذاشتم و من رسیدم و یه چیزو اصلا در نظر نگرفتم که شما اگه با یه ایرانی قرار میذاری باید یه نیم ساعت 40 دقیقه دیرتر به سر قرار، چون ما ساعت 4 قرار گذاشتیم. من رأس 4 یه 5 دقیقه هم زودتر رسیدم. این بنده خدا 4 بهش مسیج دادم، میگه من تو خونه دوش گرفتم، دارم میخوام لباس بپوشم بیام. این اخلاقمون اصلا خیلی خاصه و متاسفانه من خیلی آدم آن تایمیم. حالا منتظرش میمونم دیگه، عیب نداره. خب آقا، بعد از 40 دقیقه این دوست ما اومد. آقا سلام. خیلی بدقول مثل همه ایرانی‌ها، اکثر ایرانی‌ها. اکثرشون. خب آقا، این دوستمون گفتم با کلی تأخیر اومد. آقا محمد، خودتو معرفی کن. محمد هستم. بچه کجایی؟ آبادان. بچه آبادانم. 2 ماه اومدم نووسیبیرسک روسیه. چطوره اینجا؟ خوبه؟ راضی هستی این 2 ماه؟ عالیه. فوق‌العاده. من فکر می‌کردم بیام اینجا یخ میزنم. ولی من خب یه سوال دارم ازت. جان. ما الان 2 دقیقه نیست هم دیگه رو دیدیم. چرا اکثر ایرانی‌ها باشون قرار می‌ذاری دیر میان سر قرار؟ بهونه رو بذار کنار، واقعیتش رو بگو. چرا مثلا دیر میاد؟ فکر می‌کنم تعهد ندارن. تعهد. چون مثلا ما 7-8 ماه پیش تو ایران بودیم، خب با هر کی قرار می‌ذاشتیم، یعنی دروغ نگم مثلا 99-8% اونایی که مثلا باشون قرار گذاشتیم تو هر زمینه‌ای با تأخیر اومدن. هیچ کی سر ساعت نیومد. بعد هم میومدن آقا معذرت میخوام، ببخشید یه چیز شده بود. این داستان چیه؟ یکیش این که تعهد ندارن. تعهد ندارن دیگه. تو این که فکر می‌کنم منظم نیستم. دوتاشو مطمئنم. بعد یه جاهایی ما نگفتن و بلد نیستیم. مثلا همین الان من داشتم میومدم، خانم گفت که همین الان غذا میخوام. گفتم باشه، تو قرار دارم. متأهلی یا دوست دختر داری؟ دیگه اگه دوست داری جواب ندی جواب نده. نه، جواب میدم. ما ازدواج کردیم. ولی خب آره، هنوز زاکس نشده. تو شرفه تو این داستان. نه آره، زاکس نشده. مشکل هنوز زاکس داریم. اوکی. خب حالا میریم بالا، میخوام بریم یه جا بشینیم. من یه جا رو بوک کرده بودم که محمد جان دیر اومد، اونجا رزروش پرید. الان یه کافی شاپ اینجاست، قبلا هم رفتم. تو چند تا ویدیو قبل با یه دوست آمریکاییم رفتم اونجا نشسته بودم. میریم اون کافی شاپ، اگه جا داشته باشه بشینیم یه خورده باهاش قشنگ صحبت کنیم و سوال کنیم که اصلا اینجا چیکار می‌کنیم دوستمون. خب دوستان، ما اومدیم نشستیم تو این کافی شاپه. اینجا قبلا هم اومدیم توی یه ویدیوی دیگه. خب من یه سری سوالا آماده کردم اینجا نوشتم که از آقا محمد بپرسیم. محمد، نگفتی بچه کجایی؟ من بچه آبادانم. بچه آبادان؟ آبادان. بچهای اونور قبلا تلفنی هم بهت گفتم، خیلی بچهای همینطور که شهرشون گرمه خیلی هم خونگرمن. بامرام کلا، بندرعباس، بوشهر، من رفیق داشتم. آبادان هم رفیق داشتم توی گذشته، خیلی بچهای بامرام. و آقا چی شد که تصمیم گرفتی به اینجا؟ من حقیقتش سال 95 میخواستم که من اون موقع خب رفتم خدمت سربازی. دیر رفتم البته. 95 رفتم خدمت سربازی. بعد تو اون سال تصمیم گرفتم برم دوره زبان. این 96 بود دیگه. ستارخان تهران یه دوره کوتاه رفتم، یه دوره 3 ماهه. زبان روسی یاد بگیری؟ زبان روسی. و یه دوره مقدماتی. یعنی 2 ترم. قبلش یه چیزی داشتی، ذهنیتی به اینجا من داشتی؟ می‌خواستم دانشجویی بیام به خاطر اینکه هم رشته‌ام بود. این برنامه‌نویسی بود. من 89 وارد دانشگاه شدم، انصراف دادم.
چون از سیستم آموزشی اونجا خیلی خوشم نمی اومد، انصراف دادم. بعد اینکه بعد از سال 89 دیگه بیخیال دانشگاه شدم، هم موقع بیخیالش شدم و تصمیم گرفتم که برم فرانسه. خیلی کوتاه بگم، اونجا یه انفجاری شد تو همون سالا، گفتم من برم روسیه چون رشتم برنامه‌نویسیه و میخواستم بیام روسیه چون روسیه اینجا خیلی شرایطش بهتره. فرانسه اون موقع به خاطر شرایط مالیش و اینکه خب فرانسه اصلا شرایط نه تنها مالی، شرایط اقتصادی همه چیش متفاوته. فرانسه خیلی بهتر بود اون موقع برای من. ببین من توی سری میون کلمات رو قطع کردم، توی سری ویدیوها گفتم ببین کشورها رو نمیشه بر حسب قدرت نظامیشون یا قدرت پاسپورتشون بسنجی. یه موقع میبینی شما یه تخصصی داری، مثلا که شما گفتی ممکنه اینجا بهتر از فرانسه باشه یا حتی بهتر از آمریکا باشه یا برعکس. بعد تخصصت به نظر من مهاجرت. اینجا به نظر من حقوق برنامه‌نویس بر اساس ساعت کاری که انجام میده، البته من هنوز نمیتونم بگم برنامه‌نویسم چون اصلا شغلم یک چیز دیگه است. این سال‌ها یک چیز دیگر رو ادامه دادم. اون موقع حالا برنامه‌نویسی می‌کردیم ولی خب ادامه ندادم زیاد. ولی در کل اینجا یه تصمیم گرفتی که اینجا، یعنی به این نتیجه رسیدی که اینجا بهتره؟ اینجا بهتره که بیام درس بخونم. من 97 بعد می اومدم اینجا، ولی خب حالا شرایط کار، شرایط مالی، اینکه خب ترس داشتم، زبانو واقعا من توی چند ماه بعدش چیزای ساده بلد بودم و هی تنبلی می‌کردم. بعد سطح زبان چجوریه؟ الان سطح زبانم در حد همون دوره است. یعنی اونو یادم رفت تو این سالا، این مدت که اومدم تازه اونو یاد گرفتم. درست. آقا چه ویزایی گرفتی اومدی اینجا یا چه ویزایی اومدی؟ من ویزای تجاری گرفتم چون هدفم این بود که چه زمان چه مدتیه؟ من ویزای 3 ماهه گرفتم. 3 ماهه تجاری ها رو 3 ماهه میشه گرفت. 1 سال هم هست ولی 1 ساله رو فقط 6 ماه میشه توش موند. حالا گویا تو این 6 ماه، این چیزی که قانون میگه، تو این 1 سال شما فقط حق داری 90 روز بمونی، یعنی بعد 90 روز باید خارج شی. یعنی یه جورایی چیزه، بعد ورود خروج کنی، یعنی بعد ورود خروج کنی، بعد خارج هر جایی. مولتیپله، همین چیزی میگم بکنم بهش. نه مولتی، اون ویزای مولتی 2 بار بعد خارج شی، میتونی 2 بار بیای. مولتی فرق میکنه، 1 بار ورود داریم، 2 بار ورود داریم، چند بار ورود. اصلا ویزای 3 ماهه 1 بار ورود و 2 بار وروده. ویزای 1 ساله و 4 بار فکر کنم برید. 1 بار ورود، 2 بار ورود و مولتیه. مولتی دیگه 3 بار 4 بار راحت. پس با ویزای تجاری اومدی؟ با ویزای تجاری اومدم. یعنی هدفم این بود که شرکت ثبت کنم، حالا در کنار ویزای خانوادگی. درست. مثلا اون ویزای خانوادگی خب آدم تو ایران هم با یکی آشنا بشه، فکر می‌کنم خیلی اعتماد نکنه که 100% یه سوال کوتاه بپرسم که چقدر هزینه اومدنت شد؟ اینو میپرسم واسه دوستایی که مثلا یه سریا مثل شما از من که زیاد میپرسن آقا هزینه اومدن به روسیه چقدره یا به این شهر چقدره؟ کلا یه بیسیک اگه دوست داری میتونی تقریبا هم بگی، اگه نمیخوای دقیق بگی. چقدر هزینه داره که بیای اینجا؟ من حداقلش رو میگم برای کسایی که واقعا اطلاعات جمع کنن، یعنی برن ویدیوهای هم یوتیوب رو ببینن، هم سوال کنن چند جا. اگه خوب اطلاعات جمع کنید و ترجیحاً سعی کنید به زبان روسی، سایت‌های روسی و از همین گوگل کروم مثلا سایت‌های روسی رو میشه ترجمه کرد راحت. اگه این کارو بکنید، تحقیق کنید، در کنارش ویدیوهای یوتیوب هم ببینن بچه‌ها، میتونن، من جزئیاتشو خیلی کوتاه میگم. این پروازا الان مثلا ماهان دیگه تو مایه‌های 10 تومنه، من به پول الان میگم حدود 200 دلار. مثلا بگو. ببین کلی حداقل الان حداقل به دلار هم بگو. به دلار بگم چون دیگه دلار بالا پایین میشه طرف دستشه دیگه، مثلا چقدر هزینه؟ حداقل باید 5000 دلار داشته باشن که بیان و برن و برگردن، یه زندگی فقیرانه هم داشته باشن. یعنی با یه 5000 دلار بیسیک داشته باشن میتونن بیان اینجا؟ میتونن بیان. حداقلشه یا باز کمتر هم میشه؟ نه دیگه کمتر دیگه نمیتونن زندگی کنن اینجا. آره دیگه. چون شما اینا رو میگیری شامل مثلا خونه اجاره کردن و اینا هست دیگه، درسته؟ آره دیگه 5000 تا خونه اجاره کردن و حالا این مدتی که اینجا بمونن دیگه 4 5000 دلار میشه. 2-3 ماه 5000 دلار برای یه نفر کافیه. درست. واقعا میتونه زندگی کنه یه نفری که حالا حداقلشه دیگه. ولی خب یه زندگی نرمال 5000 دلار نمیتونه کاری کنه. شخصی تر بپرسم، شما به هر حال اینجا یه دوست دختر داشتی، حالا من میگم دوست دختر، ایشون گفتن نامزده، نامزد بگیم راحت تره دیگه، چرا تو کاری؟ حالا هم هر جور راحت. آره من میگم با همون نامزد. شما چطوری، یعنی نامزد چون اینجا بود اومدی، درسته؟ چون اینجا بود اومدم روسی بیرس. سفارش ما اومد، چای واسه شماست، چون چای سبز سفارش داده، دیگه خیلی سبزه.
پایسیلا خیلی سبزش به خاطر اینکه منم یه دونه سیب سبزه. لاته سفارش دادم. چای سیب سبزه. آره سیب سبز. من بحث تفاوت حالا دوست دخترینا خیلی کوتاه بگم و اینکه چرا اومدم. اصلا بگو چطوری آشنا شدی با دوست دخترت با نامزدت؟ آشناییشو اگه دوست داری بگی یا اگه آشناییشو من حالا وارد جزئیات نمیشم. آره. ولی بیشتر به خاطر این بود که اون میخواست زبان عربی یاد بگیره، چون ما به هر حال آبادان عرب هستیم اصالتا. میخواست عربی یاد بگیره. یعنی روی اپلیکیشنی سوشال مدیا با هم آشنا آره شدی؟ سوشال مدیا آشنا شدیم و اون قرار بود زبان عربی یاد بگیره و اصلا به خاطر خواستیم به هم کمک کنیم. آره خواستیم به هم کمک کنیم ولی خب بعدش شد دیگه شد. آره اومدیم و بعد رفاقت هم بودیم ازدواج کنیم ها. خیلی مالی. خب خلاصه هر کی یه مدلی آشنا میشه دیگه، نمیتونیم بگیم این بده اون خوبه. شما مدلی آشنا شدید. بعد قبل سوال قبلیت بگم من به خاطر تصمیم ازدواج اصلا اومدم این شهر. حالا یعنی صرفا اومدی که ازدواج کنی؟ نه اصلا به خاطر تصمیم ازدواج اومدم، ولی من با هدف یعنی با ویزای تجاری اومدم که اینجا شرکت ثبت کنم یا اینکه یه فعالیت تجاری. چند حالا وقت آشنایی با خانومت با همین نامزد؟ زیر یه ساله. زیر یه سال. ولی شما از قبل برنامه اومدن به اینجا رو داشتید؟ از قبل. من الان ما ایران الان 402 بهمن 1402 ایم. من از سال 95 برنامه‌شو داشتم. یعنی 95 من دی 95 به این خاطر رفتم سربازی چون پایان خدمت نداشتم. به این خاطر رفتم سربازی که سریع پایان خدمتو بگیرم بیام روسیه. درست. ولی حالا قسمت بود که یه جور دیگه بیام. آره. 7 سال بعدش بیام. حالا نظر راجع به اینجا چیه؟ حالا اومدی چی فکر می‌کنی؟ الان تقریبا فکر کنم 2 ماه اینجایی، درسته؟ 2 ماه اینجا فکر می‌کردم در رابطه آب و هوا ممکنه بچه‌ها سوال داشته باشن. تو زمستون هم اومدی؟ تو زمستون اومدم. من تو اوجش اومدم، منفی 36 درجه و اینجا 38 درجه هم 40 درجه تجربه کردم، ولی من خب یعنی پایین نیومدم دیگه، بالا بودم. دیگه خودت میدونی دیگه. آره. از آدم بیرون نمیتونی بیاد. آره ولی من تا 36 درجه شو پایین بودم، یعنی مجبور بودم بیام. حالا دلیوری هم هست ولی خب خودم یه وقتایی دوست دارم خودم برام خرید کنم. ولی من میام تو همون روزا هر روز میافتم بیرون چون مجبورم برم باشگاه دیگه. شاگرد داشتم. نه من هر روز خب میومدم پایین با اینکه کارم اصلا یه جوری نیست. حالا اذیتت نمیکنه این آب و هوا؟ نه خب علاوه سرما اینا یا اوکی واسه؟ نه پوشاک اینجا من خیلی کوتاه بگم، پوشاک اینجا اصلا اینکه بچه‌ها فکر می‌کنن متفاوته. نه من اصلا کاپشنم ایرانه. تنها چیزی که اینجا واقعا کاپشن داره. کفش گرمه. آبادان زمستوناش استخونیه. من گرمای 60 درجه رو تو آبادان تحمل کردم. اینجا منفی 40 درجه هم تحمل کردم، یعنی تقریبا 100 درجه اختلاف دما رو دیدم. من خودم هر سال من معمولا 6 ماه اینجا میمونم. حالا 6 ماه ساعت مثلا بشه 8 ماه. بقیه سال میرم تایلند. خب نصف سال تقریبا اینجا نیستم. میرم از اینجا مثلا تایلند همین اختلاف دما هست. مثلا اونجا هست مثبت 35، اینجا هست مثلا منفی 40. مثلا پارسال رفتیم اینجا بود منفی 30. یعنی تو 8 ساعت پرواز از اینجا فرودگاه نووسیبیرسک سوار شدیم اونجا رسیدیم تو بنکوک 80 درجه اختلاف دما بود. اصلا نمیتونی نفس بکشی چون یهو چیز میشی، بعد فشار هوام داری دیگه، میرسی اونجا یه مدل خاصی میشی، یعنی ذره انگار مثلا انگار مست شدی. یکی دو روز آره خوب نیست. من با اینکه مثلا از تهران اومدم دیگه، من با اینکه از تهران رفتم مسکو، اینم بگم تو هزینه ها بچه‌ای که میخوان بیان مسکو هزینه زندگیش بیشتر از اینجاست، ولی خب اینجا به این فکرام باشین که چیز مسکن و اینا. آره ولی بحث اجاره خونه و مسکن همه چی، ولی خب کسایی که میخوان تجاری بیان حالا اون تو بحث اجاره خیلی تفاوت نداره. هولوش $400 اینجا باید بلیت بگیرین. البته اگه رسیدین مسکو بلیت بگیرین خیلی به صرفه تر میشه. پرواز ارزون هست، پرواز گرون هست. ولی اینجا من تو پرواز که اومدم، پروازو داشتی میگفتی، من از تهران حالا خیلی راحت دیگه به هر حال پرواز ماهان بود، هرچند که پرواز نسبتا ارزونی هم هست بچه‌ها بخوام بیان، ولی خب پرواز خیلی خوبی، یعنی همه چی خوبه. رسیدم مسکو من با یه پروازی اومدم خیلی اذیت شدیم. 6 ساعته تا اینجا. بله. از مسکو تا این شهر 6 ساعته. نه هوایی مستقیم انقدر نیست، 4 ساعت. نهایتش یه وقتایی 4 ساعت و نیم میشه. نه یه شرکتی زیر مجموعه فلوت اینجا هم شعبه داره. من با پنچر شده بود نه با اون اومدم. دمام اون موقع مشکلات چیز بود فکر می‌کنم. اون موقع
شرایط آب و هوایی تاثیرگذاره دیگه. احتمال زیاده. تو پرواز ما زده بود 5 ساعت و 40 دقیقه. جدی؟ آره ولی خب نزدیک 6 ساعت. اشتباه می‌کنی واسه اختلاف ساعت ها. نه دقیقاً من با اختلاف ساعت شاید ولی با اختلاف ساعت چک کردم. آره اگه چک کردی احتمالش از پیش بیاد. با اختلاف ساعت چک کردم. بعد آقا شغل چیه؟ من کارم با چیز بود، طراحی گرافیک بود، اصلا کلا چاپ بود، چاپ و تبلیغات بود که بعد طراحی وبسایت هم شروع کردم. البته طراحی وبسایت نمیشه گفت، طراحی وبسایت. الان طراحی وبسایت می‌کنی؟ الان وبسایت و گرافیک. یعنی دو تا. و شغل تو ایرانه درسته؟ تو ایران و خب یه سری مشتری عراق هم دارم و خب نوسیبیرس هنوز هیچی. آره اینو گفتی تو این 2 ماهی که اینجایی میخوام به دوستان بگی که 2 ماه اینجایی به هر حال تجربه‌ای داری، چرخیدی این ور اون ور دیدی، خب به نظرت میتونی الان اینجا کار پیدا کنی؟ بستگی داره به رشته‌ها. من تا وقتی که تو این شهر، تا وقتی که شما اقامت نداشته باشی، یعنی اقامت یا باید دانشجویی باشه. اقامتت هم فکر کن داری. آره اگه اقامت داشته باشی بله میشه راحته. یعنی آره. واسه کسایی که بیان اینجا راحت کار پیدا کردن. زبان روسی بلد باشم بله. منم تو اکثر ویدیوام به دوستان گفتم، یه سریا میگن نه اولین ببین به نظر من راحت نیست. خب راحت که نیست، بستگی به شغلا داره ولی راحت نیست، اما زبان بلد باشن نصف مسیر رو رفتن. یعنی مثلا شما میخوای یه کار پیدا کنی، زبان بلد نباشی صفری، و زبان بلد باشی 50% داری دیگه. یعنی میتونی اونجا مکالمه کنی. حالا شاید یارو نجات پرست بشه بگه نه. الان بچه‌ها هی به من میگفتن که یه ویدیو بگیر، بهم بگو که مثلا هی میپرسیدن، بعد گفتم خیلیش رو گفتم ویدیو بگیر بهمون توضیح بده که اصلا چجوری ما بتونیم بحث کارش رو. من در رابطه با ازدواج خیلی‌ها میخوان به خاطر ازدواج بیان. ببخشید ببین سوالت به خاطر ازدواج میخوان بیان. بعد برای ازدواج شما اینکه با یه شخصی بخواید آشنا بشی، این خب اصلا پروسه پیچیده‌ایه. شما تو ایران هم با یکی آشنا باشی نمیتونید سریع ازدواج کنی. خیلی میخوان ازدواج کنن. اینجا پیچیده‌تره. اینجا خیلی پیچیده‌تره. اصلا شما فرهنگشون متفاوته. ولی اینجا الان مثلا شما اگه تو ایران ازدواج کنی مثلا یه دختر روس بیا تو ایران ازدواج کنی خیلی راحت‌تر به کارات میرسی. یا اصلا تو یه کشور دیگه ازدواج کنی مثلا ترکیه، حالا نمیدونم ارمنستان، بعد بیا اینجا خیلی بهتره تو اینجا ازدواج کنی. پروسش اصلا یه چیز سردرده. یعنی یه داستانایی داره چون دوستان اینجا ازدواج کردن، بعد گفتم بابا ای کاش مثلا میرفتیم یه جای دیگه ازدواج می‌کردیم. چون مثلا شما تو به عنوان مثال توی کشور دیگه ازدواج می‌کنی، سر کارت با کجاست؟ با یه سفارته. اینجا اینطوری نیست. اینجا باید بری فلان مدرک رو بیاری، عدم سوی پیشینه از اونجا بیاری، از اینجا بگیری، ترجمهش کنی به این زبان. ولی به هر حال با سفارت جا طرفی دیگه ازدواج می‌کنی، میای اینجا دیگه داکیومنتاتو دیگه فیکس می‌کنی دیگه. خیلی راحت‌تره. این نظر منه و تجربیاتی که دوستان تو این مدت چند سالی که اینجا یعنی با من در میون گذاشتن تجربیاتشون این بود. البته یکی از دوستان توی همین نوسیبیرس که اتفاقاً اونم یه کانال یوتیوب داره. ایرانی، خانمش روسه. دکترای ادبیات فارسی داره خانمش. درست. بعد میگفت که اینجا کارش هم فکر کنم مترجم الان. میگفت که من پیشنهاد میدم شما به این سفارت ازدواج ثبت کنید. اگه ایرانی باشین، ایرانی‌ها میگفت سفارت گویا جدیدن دیگه سفارت دیگه. آره این ایران نره کسی، چون ایران حالا اینو خاصی مثلا تو دو تا کشور خوب نیست. آره اینو خاصی کاتش کن، ولی ایران اگه بخوای ازدواج کنی چون خانمت به هر حال خارجیه، میبرنت اطلاعات، میبرنت وزارت خارجه، آره دیگه میبرنت اطلاعات، میبرنت چیزی کات نمی‌کنیم، اذیتت میکنن. خلاصه بهتره که حالا من کاری ندارم نمیخوام سیاسیش کنم ویدیو رو. سیاسی نیست، واقعیت میگیم دیگه. ولی خب اونجا خیلی اذیت میشی، قرنطینه میشی. این بد نیست. قانونای خودش داره. آره. اون قانوناش به این شکل دیگه. ما نمیتونیم بگیم اون بده. شاید نظر من تو بد بشه. این کشور مثلا قانونا داره. خب قانونه، ولی خب مثلا کسی که بخواد ازدواج کنه باید بدونه که اگه مثلا ازدواج کرد خانومش ممکنه، من خودم به من گفته که اصلا ایران نری ازدواج کن، نه روسیه. اگه میخوای با یه روسی ازدواج کنی به نظر من گفتم یه کشور سوم بهترین جاست. برنامه‌ت واسه اینجا موندن چیه؟ من حالا گفتم میخوای ازدواج کنی، آره. که بسش به کنار، کلا برنامه چیه؟ میخوای مثلا اینجا ازدواج کنی همینطوری بمونی کار طراحی گرافیک نه خب گرافیک برنامه دیگه هم داری؟ اینجا من به جز گرافیک میخوام برنامه‌نویسی رو ادامه بدم. احتمالاً پایتون
باید ببینم که تو چه شاخه‌ای من خودم علاقه دارم. من بیشتر برنامه‌نویسی وب علاقه دارم، یعنی کارم الان وبه. شاید برنامه‌نویسی وب ادامه دادم، ولی خب چون مرتبطه، من یه دوستی دارم که توی تلگرام داره کار میکنه. تلگرام الان دفترش دبی، اصلا اینجا نیست، با اینکه پلتفرم روسیه ولی دفترش دبیه. چون این آقایی که مسئول تلگرامه، یعنی این تلگرامو ساخته، نمیتونه برگرده روسیه. مشکل سیاسی و اینا داره، نمیتونه برگرده. فکر کنم 2-3 تا پاسپورت داره. آره، الان توی دبی زندگی. تو دبی. بعد این سازنده تلگرامو میگیم، یه آقای روسیه که نمیتونه برگرده اینجا. سازنده ویکا هم هست، vika.com. اون پسر جوونی هم هست. آره. یه 2 تا برادرن، یکیشون برنامه‌نویس، البته برنامه‌نویس مدیرش نیست، برنامه‌نویسش یکی دیگه است که اینجا پلتفرم‌های زیادی رو ساختن توی روسیه، کار زیادی انجام دادن. و اینکه من یه دوستی دارم بهم گفت که بیا تو تلگرام، و در واقع اون میگفت برنامه‌نویسی حالا تو هر شاخه شما بخونید، تلگرام یه سری مسابقه میذاره و بعدش استخدام میکنه، یعنی بر اساس مسابقه است، یا اینکه شما مثل ایران و همه جای دنیا یه آشنا داشته باشی معرفیت کنه. و یا یاندکس. من هدفم اینه که حالا برای کار، اگه منظورت اینه که برنامه‌ام برای کار چیه، یا یاندکس یا تلگرام. شاید شرکت‌های از نظر دوستان شرکت بزرگی نباشن، ولی من فعلا روسیه رو خیلی بیشتر از حالا آمریکا و اروپا کلا دوست دارم. اینم من اون برمیگرده به اون چیزی که به رشته و اون خواسته آدم بستگی داره. حالا خارج از بحث رشته، اون چیزی که ما الان تو ایران داریم می‌بینیم، خانواده‌ها همه فکر می‌کنن که حالا چون اسلام، حجاب، خانواده‌ها اونجا مثلا من بخوام چیز بگم، مثلا صدا سیما بخوام صحبت کنم، بنیان خانواده‌ها مستحکمه، ولی به خدا اینجا همه چی بهتره. یعنی ازدواج با مثلا دختر روس از نظر من از ایرانی بهتره دیگه. حالا من سنی ندارم، من 31 سالمه، ولی نظر ایشون نظر من نیست. هر آدمی میشه. من به نظرم ازدواج اینجا، یعنی توهین نمی‌کنم، دختر ایرانی همه نه آخه ببین مقصر خانواده‌ها و جامعه است. پارتنر آدم داستانش جداست. ببین یه موقع می‌بینی پارتنرت میتونه ایرانی باشه، میتونه هر ملیتی باشه، مهم اینه که طرف اون ذهنیت‌ها با هم مچ باشه دیگه. میگیری ایده‌هات، ذهنیتات، خواسته‌هات، تفاهم داشته باشی با طرف. اصلا به نظر شخصی من ملیت زیاد مهم نیست. خب تو ایران میتونی اینو داشته باشی، تو هر جایی دیگه. نه تو ایران من اتفاقا نمیگم که کلا بد هست. من هدفم اینه که برای اینکه اومدم اینجا، میگم از ایران بهتره، برای من بهتره. من الان اینجا شرایط میکروفون فکر کنم زدم. من اینجا شرایط بهتری دارم و اینکه با این شخصی که خب تو ایران میکروفون رو بشکنی نمیذارم از روسیه بری. یه میکروفون براتون میذارم. یه میکروفون شیخی می‌کنم. من فکر میکنم که اینجا از نه تنها حالا من میگم از ایران بهتره، علاوه خانواده، من کلی جامعه رو میگم. خیلی‌ها فکر میکنن که من نمیگم که ایران بده، من هدفم اینه که میگم از ایران بهتره. منظورم اینه که خیلی‌ها فکر میکنن اینجا همه خیلی بی‌بند و بارن، ولی اینجوری نیست واقعا. اون ذهنیتی که اصلا تو ایران ذهنیت‌ها راجع به خارجی‌ها خیلی بده. اون بی‌بند و باری نیست. الان داره بهتر میشه، با این سوشال مدیا بهتر میشه واقعا. ولی مثلا خودم بچه بودم اصلا راجع به خارج چیز دیگه فکر می‌کردم. آقا گلتو تازه کن. خب دوستان، ما زدیم از کافی شاپ بیرون، یکم دارم با آقا محمد قدم میزنم، یه خورده صحبت کردیم. حالا خب جالبه دیگه، تو این شهر من تا حالا ایرانی ندیده بودم، اولین بار با ایشون آشنا شدم. خیلی هم پسر خوب، مثل بقیه جنوبیای کشور، خونگرم و بامرام. شمالی هم خونگرمن، بامرامن همشون. سلامت باشی. عرضم به خدمت که حالا قراره بیشتر با هم میذاریم، بیشتر با هم آشنا میشیم، چون اینم تازه اومده و صحبتی داری اگه میخوای چیزی بگی بگو که دیگه با بچه‌ها خدافظی کنیم. ان شاءالله چند روز دیگه قراره ویدیو بگیریم با هم. بله. یه ویدیو میگیریم چند روز دیگه. اگه سوالی چیزی دارین حتما بپرسین. حالا این ویدیو رو میذارم، ببخشید حرفتو قطع کردم. اگه میگم چیزی دوست دارید بیشتر از محمد بدونید، یا راجع به کاری که میکنه بدونید، یا حالا سوالی دارید که دوست دارید من جواب بدم یا محمد، تو کامنت ها واسم بنویسید. حتما یه ویدیویی دیگه همینطور که محمد گفت دوباره با هم ضبط میکنیم، باهاتون به اشتراک میذاریم. حرفی نیست محمد جان؟ ممنونم. خدا نگهدار. بچه‌ها یادتون نره سابسکرایب کنید، لایک کنید تو ویدیو بعدی. آره میبینمتون. خداحافظ.